پیش از انقلاب تو سخنرانی‌ها مکرر این رو میگفتم: شهادت مرگ تاجرانه است، مرگ حسابگرانه است. کسی که شهید در راه خدا میشه در واقع بهترین حسابگری رو داره میکنه، چون این که موندنی نیست. مثل تعبیر معروف روغن ریخته نظر امامزاده. این روغن ریخته است دیگه، این که موندنی که نیست. این آدم نظر امامزاده بکنه، خیلی با ارزشه، خیلی زرنگی میخواد. این زرنگی رو شهدای ما داشتن که توانستن این جان از بین رفتنی رو با خدای متعال معامله کنن و به این لحن خدای متعال با اینها حرف بزن: ان الله اشتری من المؤمنین انفسهم. ما کی هستیم پروردگارا که تو جان ما رو بخری؟ جان مال توست، متعلق به توست، اصلا ما که اختیاری در مورد او نداریم. این ببینید چقدر ارزش خدای متعال قائل میشه برای این مجاهد فی سبیل الله: من الانفسهم و اموالهم بان لهم الجنه